تصور کنین یه ظرف سفالی قدیمی روی اجاق گاز داره قلقل میجوشه، ظرفی که همه ما سالهای سال باش خاطره داریم. عطر گردو و فسنجونی که حسابی جا افتاده. معمولا طعمای اصیل از این ظرفا بیرون می اومده، یک سبز خوش رنگ و درخشان که برای همه یادآور جنگل‌های هیرکانی و شمال بوده. اما همیشه یه سوال روی این همه زیبایی سایه انداخته: آیا این ظرفا سمی هن؟ سلام، من افشینم، هم آشپزم و هم سفالگر. امروز میخوام به کلی از سوالای شما در مورد این ظرفا پاسخ بدم. اینکه آیا اینا سمی هن یا اصلا مجازن برای آشپزی، در چه شرایطی باید ازشون استفاده کرد یا اصلا باید استفاده کرد یا نکرد. با من بمونید تا ببینیم شواهد و علم در مورد این ظرفها چی بهمون میگن. خب خیلی خوش اومدید به یک اپیزود میان هفته‌ای دیگه با من. همونطور که گفتم امروز قراره در رابطه با ظروف سفالی، مخصوصا اونهایی که باهاش غذا میپزیم، صحبت کنیم. فکر کردم برای این کار بهتره که شما رو دعوت کنم و بیاین توی کارگاه کوچولوی سفالگری ما و ادامهش رو اینجا بهتون نشون بدم. اول از همه دلم میخواد که بهتون بگم که لعاب اصلاً چیه و چه کاربردی داره. خیلی کوتاه و سریع البته این رو میگم. مهمترین عنصری که لعاب رو تشکیل میده سیلیسه. لعاب یک لایه شیشه مانندیه که سطح سفالی ظروف ما رو میپوشونه. ظروفی که با گل ساخته میشن در هر صورت دارای یک سری خلل و فرج هستن. جذب آب بالایی دارن و ممکنه که مواد غذایی در اون خلل و فرج ریزشون بمونه و موجب رشد باکتری ها میشه. بنابراین خیلی زود صنعتگرای این رشته در قرن‌ها پیش متوجه شدن که بهتره با یک لایه‌ای این ظروف رو عایق کنن که در واقع اون لایه کار عایق این ظرف ها رو به عهده میگیره و طبیعتاً دیگه آبگریز میشن. این لایه یک لایه شیشه‌ایه که بخش زیادیش رو سیلیس تشکیل میده. اما داستان از کجا شروع میشه؟ سیلیس به خودی خود دمای ذوب بالایی داره، حدود 1700 درجه. اگر بخوایم کوره‌ای داشته باشیم که تا این اندازه بتونه دما رو بالا ببره، نیاز به سوخت زیادی داریم، پیچیدگی ساخت کوره بالا میره و طبیعتاً استهلاک زیاد. بنابراین یکی از دغدغه‌های اصلی همیشه این بوده که این پروسه زمان کوتاه‌تری داشته باشه، این زمان کوتاه بشه و برای کوتاه کردن زمان باید دما رو آورد پایین و برای اینکه سیلیس رو بشه در دمای پایین‌تری ذوبش کرد، از عناصر دیگه‌ای با عنوان گدازنده استفاده می‌کردن. یکی از این عناصر قدیمی که از قرن‌ها پیش استفاده می‌شده سرب بوده. اکسید سرب یکی از فراگیرترین شتاب دهنده‌ها یا گدازنده‌هایی بوده که دمای ذوب رو پایین می‌آورده و این باعث می‌شده که در کوره‌های ساده‌تر و با دماهای پایین‌تر بشه لعاب‌های شیشه‌ای و براقی به دست آورد. ویژگیاش چی بوده؟ براقیت بالا داشته، یک شفافیت عالی داشته، چسبندگی به بدنه ظرفش خیلی خوب بوده. این یکی از دغدغه‌های همیشگی سفالگرها بوده و سرب در لعاب باعث می‌شده که لعاب چسبندگی خوبی به بدنه داشته باشه. رنگ‌ها رو عمیق‌تر و زنده‌تر می‌کرده. همین زیبایی اما یه روی دیگه هم داره: خطر آزاد شدن سرب در غذا. عجب هواییه. اما چطور بفهمیم که لعابمون سرب داره یا نه؟ و آیا اصلا میشه تشخیص داد میزان سرب لعاب رو یا اصلا وجود سرب در لعاب رو؟ تقریبا خیر. تشخیص بصری سخت‌ترین شیوه تشخیص سرب در لعابه یا تقریبا میشه گفت غیر ممکن. یکی از راههای نامطمئنش اینه که رجوع کنیم به ویژگی‌هایی که خود سرب به لعاب اضافه میکنه، مثل همون براق بودنی که گفتیم. بنابراین شاید تا مدتی پیش این یک معیار بود که هرچه لعاب براق‌تر، درخشان‌تر، رنگا جوندارتر، احتمال سرب توشون بیشتر.
اما امروزه انقدر لعاب‌های بدون سرب و با کیفیتی وارد بازار شده که دیگه نمیشه الزاماً این ویژگی رو به لعاب‌های سربدار نسبت داد. یکی دیگه از گزینه‌های ممکن استفاده از کیت‌های تست سربه که احتمالاً توی ایران به سختی پیدا میشه. کیت‌های تست سرب به این شکل کار میکنن که با تماس با سطح ظروف در صورت وجود سرب در لعاب ممکنه تا مقداری تغییر رنگ بدن و درصد متفاوتی از سرب رو نشون بده. اما اگر حتی این کیت ها تغییر رنگ هم ندن، ممکنه که بعد از ارسال ظرفتون به آزمایشگاه متوجه بشین باز هنوز مقادیر خیلی کمی سرب درش هست، چون سرب ممکنه در لایه‌های زیرین لعاب باشه. بنابراین یکی از شیوه‌ها استفاده از همین کیت های تست خانگی یا ارسال ظرف به آزمایشگاه که احتمالاً هیچ کدوم از ما انجامش نمیدیم. اما در مورد بدنه‌ها و گل‌های متفاوتی که دارن، آیا این گل‌ها 100% سالمن؟ باز هم بستگی داره. گل‌هایی که به شکل طبیعی یا در فرم خیلی خیلی ابتداییش از زمین استخراج میشه، اگر منابع آلاینده اطرافش داشته باشه، طبیعتاً اون منابع آلاینده داخل گل هم خواهد بود. در واقع ما میزان زیادی سرب در طبیعت داریم که میتونه در گل باشه و باز یعنی بدنه ما هم میتونه حاوی سرب باشه یا فلزات سنگین دیگری. بنابراین این منابع آلاینده میتونن بدنه ما رو هم آلوده کنن و حاوی فلزات سنگین باشه اگر در معرض این آلودگی باشه. این به ما یادآوری میکنه که استفاده بدون لعاب از بدنه‌ای که به این شکل عریانه و این گل فراوری نشده و کارخانه‌ای نیست هم زیاد کار درستی نیستش. گل‌هایی داریم که الان به شکل کارخانه‌ای فراوری میشه، آنالیز میشن و تقریباً ویژگی خنثی دارن. اما گل‌هایی که به شکل طبیعی از زمین استخراج میشه، آنالیز نمیشن، آزمایش نمیشن، طبیعتاً کسی هم خبر نداره داخلشون چیه. نکته‌ای که میخواستم بهتون بگم اینه که این گل تا میزان زیادی از وزن خودش رو میتونه رطوبت جذب کنه. همینطور که میبینید من میتونم آب بریزم، تکونش بدم و خیلی زود تمام این آب رو میبلعه. همونطور که میبینید این گل عریان لعاب نخورده آب رو به خودش جذب میکنه، تا درصد زیادی از وزن خودش رو میتونه آب جذب کنه، بسته به اینکه چقدر متراکمه، تو چه درجه‌ای پخته شده و فاکتورهای زیادی داره. اما در هر صورت تا یک مقداری آب رو در خودشون جذب میکنن، غیر از یک سری استثناءات. در یک حالت میتونه آب خالص باشه، اما در حالت دیگری اگر مواد غذایی و مواد فساد پذیر باشه، طبیعتاً بخشی از اونها وارد خلل و فرج این ظرف میشه. بنابراین بدون لعاب اگر از این ظرف ها استفاده کنیم و برای چند بار استفاده کنیم، این خلل و فرج ها بستر بسیار مناسبی برای رشد باکتری هاست و طبیعتاً استفاده بدون لعاب این ظرف ها توصیه نمیشه. یک، به دلیل آلودگی که خودمون سببشیم، دو، به دلیل اینکه بیخبریم از اینکه آیا این گل آلاینده‌ای درش هست یا نه. مورد بعدی، ترک‌های تأخیری. ترک‌های خیلی ریزی که کل سطح لعابتون رو میتونه بگیره و از اسمش پیداست بعد از اینکه ظرف از کوره میاد بیرون، از 1 ساعت تا 1 ماه تا چند ماه آینده کم کم روی سطح لعاب به وجود میاد. این ترک‌ها دلایل متفاوتی دارن، از ناهماهنگ بودن نوع لعاب با بدنه بگیرید تا پخت نامناسب بگیرید، انقباض و انبساط بدنه و هماهنگ نبودن انقباض و انبساط بدنه و لعاب بگیرید و دلایل بسیار متنوعی میتونه داشته باشه. اما نتیجه یک چیزه، لعاب ترک خورده و نفوذپذیر شده و این نفوذپذیری خطرناکه. هم میتونه مواد غذایی رو از خودش عبور بده و به بدنه برسونه و هم اگر لعاب احیانا دارای سرب باشه، سرب بیشتری رو از لعاب استخراج کنه و به غذا برسونه و همینطور اون میزان رطوبتی که صحبت کردیم راهش رو به بدنه باز میکنه. پس قاعده خیلی ساده، ظرف ترکدار برای آشپزی مجاز نیست و پیشنهاد میکنم برید همه ظرفاتون رو نگاه بکنید، مخصوصا ظرفایی که برای خوراکی‌های مایع و ظرفایی که باش غذا روی اجاق میپزید. اگر این ترک ها رو داره، دیگه برای غذا و خوراکی‌های مایع ازش استفاده نکنید. ما لعاب‌هایی داریم که این ترک ها بخشی از ویژگیشونه و برای مصارف هنری استفاده میشه، باش مجسمه میسازن و چیزای این چنینی. اونجا اصلا
مباحث بهداشتی مطرح نیست. اما برگردیم به مطلب اصلی. تحقیقات علمی چی میگن؟ مطالعات FDA آمریکا میگه که ظروف سفالی که در لعابشون از سرب استفاده شده، مخصوصا با غذاهایی که تا حد زیادی اسیدی هستن، مقادیر خیلی زیاد و غیر مجازی از سرب رو توی غذا آزاد کردن. سازمان جهانی بهداشت هم بارها هشدار داده که حتی میزان بسیار کمی از سرب در بدن میتونه در دراز مدت تاثیر خیلی بدی روی سیستم عصبی، کلیه ها و باقی اعضای بدن بذاره. جالبه که بدونید در مکزیک، جایی که در اونجا استفاده از ظروف سفالی سربدار خیلی رایجه، تحقیقاتی انجام شده که متوجه شدن میزان بالایی از سرب در خون بچه‌ها وجود داره. همینطور مطالعه دیگه روی زنان مکزیکی انجام شده که سطح سرب بالایی رو در خونشون تشخیص دادن و دلیلش آشپزی در ظروف لعابی بوده. مطالعات دیگری هم نشون داده که حتی جوشاندن آب در ظروفی که لعاب‌های سربی دارن موجب آزاد شدن سرب شده. اما در مورد ظروف لعابی در ایران متاسفانه مطالعات بسیار محدوده و طبیعتاً نیاز به تحقیقات بیشتر هست. تقریباً تمام ظرفای من ترک تأخیری دارن. اینکه آیا خود من مراقبت کردم و از این ظرفا استفاده نکردم؟ نه، هنوز هم گاهی میکنم. بریم سراغ غذاها. اگر ظرف سفالیتون قدیمیه، مربوط میشه به 50 60 70 سال گذشته، حتی 20 سال گذشته، احتمال اینکه لعابش سربی باشه زیاده. و اگر ظرفتون لعاب سربی داشته باشه یا حتی مشکوک به این باشید، باید از درست کردن غذاهای اسیدی توش اجتناب کنید. این غذاها میتونن از غذا فسنجونی باشن که آب انار و رب انار داره، پامدو خورشی باشه که گوجه داره، رب گوجه فرنگی. اینها اسیدی ترینن و بیشترین میزان سرب رو استخراج میکنن. بنابراین پامدو خورش، فسنجون، ترشه تره که توش باز آبگوره داره و ترشی و اکثر غذاهایی که ترشی دارن میتونن موجب آزاد شدن سرب بیشتری بشن. اگر به ظرفتون مشکوکید، اگر ظرفتون برای خیلی خیلی قدیمه و ازش مطمئن نیستید، پیشنهاد اینه که غذاهای خیلی اسیدی توش درست نکنید. پس چیزایی مثل رب گوجه فرنگی، خود گوجه فرنگی، آب انار، آب لیمو، سرکه و خیلی از ترشی‌های دیگه اسیدی هن و مثل یک کلید عمل میکنن. لعاب سربی رو باز میکنن و یونهای سرب رو میکشن بیرون. همین میتونه شروع یک مسمومیت سربی باشه. اما بیایم ببینیم نشانه های مسمومیت سرب در بدن چیه و یا چه نشانه هایی میتونه داشته باشه. من فکر کردم بیایم اینو از هوشمند بپرسیم. هوشمند جان، میشه به ما نشانه های مسمومیت سربی و وجود سرب در بدن رو بهمون بگی؟ حتما، با کمال میل. مسمومیت سربی میتونه نشانه‌های مختلفی داشته باشه، مثل خستگی، سردرد، درد شکم، کاهش اشتها، مشکلات حافظه و تمرکز و حتی در موارد شدیدتر مشکلات عصبی و گوارشی. همچنین ممکنه خطری برای کودکان ایجاد کنه و باعث اختلال در رشد و تکامل بشه. برای تشخیص وجود سرب در بدن معمولاً از آزمایش خون استفاده میشه که سطح سربگر خون رو اندازه‌گیری میکنه. آیا این نشانه ها خیلی فوری خودشون رو نشون میدن یا اگر سرب مثلا در یک چیزی مثل لعاب ظرف خیلی کم کم وارد بدن بشه ممکنه در دراز مدت خودش رو نشون بده؟ دقیقاً، نشانه ها میتونن به صورت حاد و ناگهانی ظاهر بشن، مثلا در تماس با مقادیر بالای سرب. اما در مورد ورود کم کم سرب از طریق لعاب ظرف، معمولاً مسمومیت به صورت تدریجی و در طولانی مدت خودش رو نشون میده. در این حالت علائم به تدریج بروز میکنن و ممکنه سالها طول بکشه تا نشانه ها به صورت قابل توجهی ظاهر بشن. سرب ممکنه که از مادر به بچه منتقل بشه؟ بله، دقیقاً. سرب میتونه از طریق جفت به جنین منتقل بشه و این موضوع به ویژه برای زنان باردار مهمه. در واقع افزایش سطح سرب در بدن مادر میتونه باعث مشکلات جدی برای جنین بشه، مثل اختلال در رشد و تکامل عصبی، کاهش هوش و مشکلات رفتاری. خیلی ممنونم. موفق باشی و هر وقت خواستی دوباره صحبت میکنی. خب حالا تکلیف چیه؟ واقعا باید این ظرفا رو کنار گذاشت؟ نه، بیایم بهتون بگم.
نباید از صحبت‌های ما همچین برداشتی بشه که احیانا منظورمون اینه که این ظروف کنار گذاشته بشه. این ظروف بخشی از اصالت و فرهنگ ماه. یکی از کارهایی که باید به نظرم انجام بدیم ایمنسازی کارگاه هاست. الان دیگه لعابای بسیار زیادی وجود دارن که درشون از گدازآورنده های غیر سربی استفاده میشه و اون مشکل در لعاب ها حل شده. بنابراین باید کارگاه هم ایمنسازی کنن، هزینه بیشتری اگر نیازه کمی بپردازن که زیاد هم تفاوت آنچنانی نداره، اما از لعاب‌های عاری از سرب استفاده کنن. کاری که شما باید بکنید، من باید بکنم چیه؟ اینه که اگر ظرفی دچار ترک‌های موین میشه، ترک‌های تأخیری، اون ظرف رو کنار بذارم. یک ظرفی لعاب نامناسبی داره ازش استفاده نکنم. به اصطلاح اگر لعاب ظرفی جوشیده، لعاب ظرفی یک دست و یک نواخت نیست، بخشیش سبر، بخشیش براقه و چیزهای از این قبیل، نشانه اینه که اون پخت کاملی نبوده و اون لعاب به شکل کامل به مرحله ذوب نرسیده. کاری که من و شما باید بکنیم اینه که بیشتر آگاه باشیم، بیشتر پرسشگر باشیم و نپذیریم اگر کسی به ما میگه که این لعاب گیاهیه. من حتی شنیدم که گفتن لعاب ارگانیکه. بنابراین ما باید با پرسشگر بودنمون در مرحله اول تولید کننده های بزرگ رو ترغیب کنیم تا روش های تولیدیشون رو اصلاح کنن. اما از اون سمت کلی سفالگر جوان تحصیل کرده خوش‌ذوق وجود داره. خودمو اصلا نمیگم به خاطر اینکه شاید از ذهنتون عبور کنه که من این کارو میکنم، نکنه منظورم اینه که بدیم من براتون بزنم، که متاسفانه واقعا فرصتش رو ندارم. این برای خودم هم نمیتونم بسازم، خیلی وقت فرصتش رو ندارم. کسای دیگری منظورمه که کلی سفالگر جوان خوش انرژی و از قضا بسیار مسئولیت پذیر و با شرافت من بسیار دیدم که سودهای مختصری از کارشون میبرن، تولیدات محدودی دارن اما از مواد اولیه‌شون نمیزنن، گل با کیفیت فراوری شده تهیه میکنن و لعاب با کیفیت تهیه میکنن و بسیارن اینها در فضای مجازی، بسیارن کارگاه‌های کوچیکی دارن، کوره‌های کوچیکی دارن و شما با این کار هم میتونید از اونها حمایت کنید، هم میتونید ارتباط در واقع مستقیم باشون برقرار کنید، از لعاب‌هاشون بپرسید. قطعا بهتون میگن. ما الان در ایران چند شرکت کاملا معتبر داریم که لعاب‌های بدون سرب میسازن. تهیه لعاب بدون سرب الان کار دشواری نیست، خیلی ها هم هستن که از این لعاب‌ها تهیه میکنن. یک راه مستقیمش اینه که ظرفی رو که میخواین سفارش بدین، به یک سفالگر ظرفی سفارش بدین براتون بسازه و ازش بخواین با لعاب بدون سرب اون رو براتون لعاب بزنه و طبیعتاً در ابعاد و شکل و فرمی که میخواین میسازین. خلاصه این ظرف‌ها فقط خاک و لعاب نیستن، قصه این از پدرها، مادرها، مادر بزرگا، پدر بزرگامون، محصل کلی تجربه است، صنعت، هنره و از گذشتگان ما میاد. باید که میراثدار اونها باشیم. بنابراین همه ما دلمون میخواد که این قصه بمونه اما خطری هم برای سلامتیمون نداشته باشه. امیدوارم تونسته باشم پاسخ سوالاتتون رو بدم. تا هفته آینده میبوسمتون.